من هم سلام عرض میکنم خدمت همه شما عزیزانم. واقعا باعث خوشحالی و افتخار هست برای ما که اینجا هستیم. امروز این افتخار رو هم دارم که نازی عزیز رو در کنار خودم داشته باشم و برای ما همیشه واقعا این از ته دل میگم یک افتخار هست وقتی برادر آلبرت پیام میده من سریع باز میکنم هر جایی که باشم میگم ببینم چی میگه برادر آلبرت و وقتی که گفت بیای گفتم یس دوباره میتونیم بریم آلفا اومگا و واقعا وقتی که میاییم اینجا حقیقتاً کلیسای شما کلیسای زنده‌ای هست. وقتی که از در میاییم برادر فرهاد با اون روی خوب با اون خوشتیپیش و همه شما که واقعاً خدا رو احترام میکنید با این خوشتیپی هاتون با این لباسهای قشنگی که میپوشید میایید با این آراستگی که میایید و شبانانتون که قطعاً الگوهاتون هستن کشیش نسرین که دیگه سلامت و الگو هست و همیشه وقتی ما میبینیم که چقدر آراسته و خوشتیپ هستن لذت میبریم دیدن شما و همینطور برادر آلبرت که یک عقاب جوان هست برای خدا میدونم که یه هفته سخت رو پشت سر گذاشت از لحاظ زمانی از لحاظ کاری برنامه ریزی ولی میدونم که پر از برکت بود هم برای خودش هم دیگران که خدمت کرد واقعا عزیزان رو و شنیدیم که چقدر ازش برکت گرفتن و واقعا میخوام این رو بگم توی پرستش ها میدیدم که خداوند یعنی الان من فکر میکنم که باید مخاطبم رو پدر قرار بدم و عیسی در آسمان و بگم که پدر عجب بچه های خوش تیپ و قشنگ و زیبایی داری توی آلفا اومگا و لذت میبریم از دیدنشون و میدونم که تو هم لذت میبری از دیدنشون و واقعا توی پرستش ها دیدم که چطور پدر به فرشته ها میگه که دست بزنن برای شما تشویقتون بکنن چون لذت میبره و عشق میکنه و میگه اینها بچه های من هستن. البته این در مورد همه شمایی که پشت دوربین هم هستید صدق میکنه. اگر در خونه تنها هستی خدا تو رو اونجا هم میبینه و این تشویق فرشته ها برای تو هم هست و شماها واقعا همونطوری که هفته پیش برادر عزیزمون مهمان زندگی در مسیح گفت اون مایستاورک خدا هستید یعنی اون هنر دست خدا هستید و واقعا یک کلیسای پربرکت که ما قدیما میگفتم مثلا الان اوشین داره امروز ما همیشه با نازی میگیم امروز آلفا اومگا داره یعنی اینکه این سه شنبه میشه این زندگی من با مسیح میاد و نگاه میکنیم و واقعا میخوام که بگم که امروز موضوعی که میخوایم صحبت بکنیم در مورد این هست که خداوند به همکاران نیاز داره و مخاطب من تک تک شما خود من همه ما هستیم و عزیزانی که در پشت دوربین ها هستند و به طور خاص گروهی که اگر طرد شدگی چشیدی اگر از خودت متنفری اگر از پدر مادرت متنفری اگر تحقیر شدی اگر دیده نشدی اگر قلبت شکست اگر این جراحت ها رو داشتی امروز به طور خاص مخاطب من یعنی در واقع مخاطب خداوند تو هستی که خداوند به تو احتیاج داره به عنوان همکاران. امروز خوندیم توی پرستش ها که قدرت هر چیزی رو دارم در مسیح که مرا تقویت میکنه و امروز یک موعظه به شکل سیستماتیکی که همیشه میکنیم نخواهیم داشت. من احتیاج به همکاری همه شما دارم، احتیاج به همکاری تک تک شما و اگر میتماخن نکنید یعنی همکاری با من نکنید ثمری نداره و همینطور عزیزانی که پشت دوربین ها هستن و در طول صحبت های من نازی جان هم به ما اضافه میشه و یک بخشی رو بر عهده میگیره و میخوایم یه حالت ورکشاپ و عملی باشه و در پایان به عنوان فرزندان خدا همکاران خدا اونجوری که بهروز جان در اولم گفت واقعا آیاتی که من میخواستم استفاده کنم خدا ما رو اینطور محبت کردن با محبتش برگزید و به عنوان همکارانش انتخاب کرد که بعد از این موعظه به عنوان همکارانش بریم و واقعا یک تفاوت رو توی این دنیایی که همیشه از کشیش آلبرت عزیز شنیدیم و یاد گرفتیم که میگه صحبت میکنه در مورد زمانهای آخر در زمانهای آخر هستیم توی این دنیایی که در زمانهای آخره در این اتفاقات هست خداوند احتیاج داره به فرزندان زیبا خوش تیپ خوش رو پر از عشقش که مثل شماها هستید و پشت دوربینی ها که بریم و یک وظیفه رو توی دنیا انجام بدیم. من میخوام از متی 24 بخونم. متی 24 میخونیم توی آیه 3. سختی ها و زحمات هست تیتلش عنوانش. وقتی عیسی در روی کوه زیتون نشسته بود شاگردانش نزد او آمدند و به طور محرمانه به او گفتند به ما بگو چه زمانی این امور واقع خواهد شد و نشانه آمدن تو و رسیدن آخر زمان چه خواهد بود. عیسی جواب میده توی آیه 6 میگه زمانی می آید که شما صدای جنگ ها را از نزدیک و اخبار مربوط به جنگ در جایهای دور را خواهید شنید.
هراسان نشوید، چنین وقایعی باید رخ دهد، اما پایان کار هنوز نرسیده است. زیرا ملتی با ملت دیگر و دولتی با دولت دیگر جنگ خواهد کرد و قحطی ها و زمین لرزه ها در همه جا پدید خواهد آمد. اینها همه مثل آغاز درد زایمان است. چقدر جالبه ها، نه؟ خداوند ما 2000 سال پیش اتفاقات امروز رو همه رو گفته، نه؟ دولتی با دولت دیگر جنگ کنه. الان میبینیم اتفاقی در روسیه و اوکراین هست، قحطی میاد. میبینیم که حتی ما در آلمان، در قلب اروپا، قحطی یعنی چی؟ یعنی همین که میری فروشگاه روغن نیست. توی ایران الان میشنویم، توی خیلی از جاها داریم میبینیم. در آن وقت برای شما شکنجه و کشتن و تسلیم شما را برای شکنجه و کشتن تسلیم خواهند نمود و تمام جهانیان به خاطر ایمانی که به من دارید از شما متنفر می شوند و بسیاری ایمان خود را از دست می دهند. این بدترین اتفاقیه که می تونه بیفته. یعنی یکی ایمان بیاره به عیسی مسیح، بعد وسط راه این ایمان را از دست بده و بسیاری ایمان خود را از دست خواهند داد. آیه 12 میگه و شرارت، این نکته مهمی که میخوایم برسیم بهش و در واقع از اینجا بحثمون رو شروع بکنیم، و شرارت به قدری زیاد میشود که محبت آدمیان نسبت به یکدیگر سرد خواهد شد. اتفاقی که میبینیم الان دنیا درگیرشه، فقدان محبت، اون ایگویسموس که آلمانی ها هم میگن، یعنی اون در واقع خودخواهی ها، یا این که انسان میگه فقط حالا کافیه که من خوب باشم، کار بد نکنم، دزدی نکنم، این کار رو نکنم، ولی محبت ها سرد میشه. و دنیای بی محبت چطور میتونیم تصور کنیم؟ من برداشت و تصوری که از جهنم میکنم این هست که، یعنی بخوام تشریحش بکنم، میگم جایی که حضور خداوند نباشه جهنمه. یعنی همین نبودن حضور خداوند بزرگترین مجازات برای جهان و آدمی میشه که از حضور خداوند محروم بشه. و جهان ما بی تعارف امروز داره میره به سمتی که محبت‌ها سرد بشه. حتی شاید در ما مسیحی ها، در ما فرزندان خداوند، این احتمال داره که سرد بشه. و میخونیم در ادامه توی آیات باب 3 کتاب دوم تیموتائوس آیات 1-5 تقریبا، این را یقین بدان که در زمان آخر، تشریح میکنه حالا مردم خصوصیاتشون چی میشه، روزگار سختی خواهد بود. الان از خیلی ها اگر بپرسیم میگم واقعا روزگار سختی هست. زیرا آدمیان خودخواه و پول پرست و لافزن و مغرور و توهین کننده و نسبت به والدین نافرمان، ناسپاس، ناپاک، بی عاطفه، بی رحم، افترازن، ناپرهیزکار، درنده خو، متنفر از نیکی، خیانتکار، لاغد و خودپسند خواهد بود و عیاشی را بیش از خدا دوست خواهند داشت. ظاهراً خدا پرستند ولی قدرت آن را انکار میکنند. ببینید چند تا نکته. ظاهراً خدا پرستند، یعنی ممکنه که این اتفاق برای ماها بیفته، اما قدرت خدا را انکار میکنند. صحبت از اون قدرتیه که توی پرستش ها برادر آلبرت خون، قدرت هر چیز رو دارن در مسیح که من رو تغییر بده. اما شخص به محض این که تو بیفتی توی وضعیتی که در دپرسیون خودت باقی بمونی و فکر بکنی که نمیتونی بر اون غلبه کنی، در واقع داری قدرت خداوند رو نفی میکنی. به محض این که تو میگی من میتونم همه دنیا رو ببخشم اما پدر مادرم رو نمیتونم ببخشم، باز هم داری میفتی توی این حربه و سیکل خطرناک. وقتی که من نسبت به خودم هنوز تنفر دارم و همه رو بخشیدم ولی خودم رو نبخشیدم، هنوز افتادم توی این. و امروز صحبت از این هست که خدایی که محبت هست، خدایی که میخواد با محبتش ما رو ملاقات کنه، خدایی که اساس رابطهش با ما بر اساس محبت هست، وقتی که با این محبت رو در واقع بیایم از زندگیمون حذف بکنیم، چه سرنوشتی میشه برامون؟ علت و ریشه بسیاری از بیماری‌های جسمی و بیماری‌های روحی، علت‌هایی که درشون هست، درگیری‌هایی هست که در عدم بخشش، عدم جدا شدن از گذشته، عدم در واقع جدا شدن از ترس‌ها، و اینها کرانکایت و مریضی ایجاد می‌کنه. ما یک گوتستینس های رگل مسیش داریم که هایلونگز گوتستینس هست اسمش، و مریض ها میان و دعا میکنیم، و یا جلسات زیلزورگی که برگزار میکنیم، وقتی که با افراد مریض صحبت میکنیم
ریشه خیلی از دردهای جسمانیشون رو میبینیم که در این موارد هست. پس امروز یک روزی هست که میخوایم ببینیم که آیا ما میخوایم جز و اون دسته ای باشیم که محبت آدمیان نسبت به یکدیگر سرد خواهد شد، جز اون دسته باشیم، یا ما میخوایم این محبت رو شعله‌ور بکنیم، این محبت رو یک آتشی اجازه بدیم که روش ریخته بشه. ما میخوایم جز و کدوم دسته باشیم؟ انتخاب ما چی هست؟ ببینید، توی این دنیا روش‌های افانگلیزاسیون، روش‌هایی که ما بخوایم خدا رو به مردم معرفی کنیم زیاده، نه؟ مثلا یه میکروفون بگیریم دستمون، بریم جلوی بانهاف شروع کنیم بگیم مسیح خوب، یا مثلا من اینجا یه تتوی صلیب دارم، مثلا بگم که خب من اگه رکابی بپوشم برم بیرون، اینجا هم نوشتم Jesus is God، اینا میبینن و دیگه خب همین کافیه دیگه. یا یه ماهی مثلا بزنیم پشت ماشینمون وقتی تو خیابون میریم، یا یه دونه مثلا یوحنا 3:16 هم بنویسیم که حالا اینا پشت فرمونم گوگل کنن ببینن چیه، یه تصادفم بشه که بخوان خدا رو بشناسن. آیا دنیا باید از این طریق ها مسیح رو بشناسه، یا به واسطه محبتی که از من و تو، به واسطه اون ارتباطی که من و تو باهاشون میگیریم باید خدا رو بشناسه؟ از کدوم طریق؟ امروز ما میخواییم که ببینید، من وقتی که سری قبل از اینجا رفتم اوایل آپریل، نازی توی سفر بود، رفتم توی خونه و احساس کردم حالم بده، هم احساس ضعف جسمانی میکردم و هم از لحاظ روحی یه مقداری احساس میکردم که حالم خوب نیست. نشستم اول فکر کردم که خب شاید مثل همیشه قرصامو بخورم خوب میشم، قرصامو خوردم خوب نشدم. بعد حال روحیم دیدم که خیلی خوب نیست، شروع کردم با خداوند صحبت کردن و توی صحبتام با خداوند یه موعظه از آرش یادم افتاد که نزدیکای عید موعظه کرده بود خانه تکانی بکنیم. آرش، برادر آرش خودمون، همین کلیسا، خدا رو شکر واقعا برای کلیسای شما که همه جوره باعث برکت است. آرش صحبت از خانه تکانی کرد و میگفت مامانش بهش میگفت برو اینجا رو تمیز کن، جاهایی که اصلا دیده نمیشه، و میگفتم آخه برای چی؟ و این دقیقا توی اون لحظه ها اومد به ذهن من و انگاری که روح القدس میخواست که در واقع من برم دوباره از درون یه تفتیشی بکنم، و این فقدان محبتم در خودم حس میکردم. یعنی میدم رابطه‌ام با دیگران، پیام‌ها میومد اصلا حوصله جواب دادن نداشتم. دیگران رو میدیدم حتی توی کلیسا، مثلا میگفتم که الان از این ور برم که این منو نبینه، الان میخواد وایسه با من حرف بزنه، چند دقیقه هم طول میکشه برم این ور. یک شنبه من خیلی سرم شلوغه توی کلیسای خودم، اگه وایسم با یکی حرف بزنم دیگه به خیلی کارا نمیرسم، به خاطر ولی نه به اون دلیلی که کار دارم، بلکه به خاطر اینکه حال نداشتم، از افراد هم فرار میکردم و کاملا این فقدان محبت رو توی خودم حس میکردم. نشستم با خدا صحبت کردم خداوند داستان چیه، و خدا منو برد، روح القدس منو برد به 6-7 سالگیم، به یه جایی که یک شبی یک درگیری بین عموم و بابام پیش اومده بود و عموم اومده بود با بابای من دعوا میکرد و من توی اتاق از سر و صدا اینا گریه میکردم و ناراحت بودم، میخواستم برم به عموم بگم برو بیرون از خونه، نمیتونستم، و از اون روز کینه و نفرتی از عموم به دل گرفته بودم که هنوز تا همون اون روز هم با من بود، ولی من اصلا یادم افتاد، ولی ناخودآگاه هر زمان اسم اون عموم میومد این نفرت بود، یعنی اصلا دوست نداشتم ازش چیزی بشنوم. یه وقتایی مامانم اینا هم عکسی چیزی میفرستادن از ایران، مثلا در مورد اونها اصلا صحبت نمیکردم، و روح القدس به من نشون داد که اینها هنوز مونده. گفت ببین محبت یه کنسپت نیست که تو یاد بگیری، که تو فکر بکنی که چون بیبل چوله گذروندی، چون تئولوژی خوندی، چون خدمت میکنی، چون کتاب ترجمه میکنی، تو بتونی یاد بگیری که چجور میشه محبت کرد. تو باید یه سری قدمهای عملی برداری و اجازه بدی که من کار بکنم. و توی اون لحظات خداوند به من گفت و الان زمانیه که دقیقاً تو میبایستی که توی جاهایی که دعوت میشی برای خدمت یه خورده تو در واقع بری کنار و نازی بیا جلو و نازی صحبت کن، چون میخوایم که یک کاری رو انجام بدیم، میخوایم که یک آزادی رو انجام بدیم. و دوباره اون بحث بخشش هایی که در زندگی نازی هست رو به بنشون گفت. ببین نازی چطور پدرش رو بخشید که او رو فروخته بود، چطور خانواده‌ای که او رو عذاب دادن رو بخشید، اما تو این عمو رو هنوز هم با همه تئولوژی که خوندی نبخشیدی و این علت حال بد تو هست. و
من پیام دادم به نازی توی ارمنستان، گفتم نازی جون سریع برگرد که خیلی کار داریم. و باور کنید اون زمانی که بهش پیام دادم هیچ ترمینی برای سفرها نداشتیم، ولی از وقتی که نازی اومد در چندین جای مختلف همینطوری پیام ها اومد که وقت دارید بیاید پیش ما، که ما طبق معمول با کمال میل استقبال میکنیم هر جایی که بگن که میاید. اما من میخوام که در یکی دو دقیقه یک سری آیات رو بخونم و نازی جان رو دعوت کنم که بیاد، و اگر عزیزان تکنیک میکروفونش رو آماده بکنن که توی این فاصله خوب میشه. ببینید خداوند توی میخواد که حال ما خوب باشه. توی کتاب سوم یوحنا میخونیم که ای عزیز دعا میکنم، نامه سوم یوحنا آیه 2، ای عزیز دعا میکنم که روزگار بر وفق مراد تو باشد و همانطور که در روح سالم هستی از سلامتی بدن نیز برخوردار باشی. یعنی اینجور نیست که خدا ما رو نجات داد، خرید و دیگه کاری به کارمون نداشته باشه و ول کنه. اون میخواد که حالمون خوب باشه، جسممون خوب باشه. و در واقع توی اول تسالونیکی باب 5 آیه 23 میخونیم خدایی که سرچشمه آرامش است شما را کاملا پاک گرداند و عطا فرماید که روح و جان و بدن شما سالم بماند تا در وقت آمدن خداوند ما عیسی مسیح از هر نوع عیب و نقصی به دور باشید. تمام ابعاد شخصیتی و وجودی من و تو برای خدا مهمه. نه فقط روحمون نجات پیدا کنه، نه فقط جانمون، یا توی آلمانی زیله میگن که افکار ماست، نفس ماست، احساسات ماست نجات پیدا کنه، نه فقط خدا میخواد در همه ابعاد به ما حال خوبی داشته باشیم. پس محبت خدا تنها نسبت به ما تنها به این محدود نمیشه که ما یک بار متولد بشیم، بلکه او از ما محافظت هم میکنه. من برای خدا به عنوان یک شخص مهم هستم و تمامی ابعاد وجودم برای اون مهمه. کلام خدا توی رومیان باب 5 آیه 5 میگه و این امید به سرافکندگی نمی انجامد، زیرا محبت خدا توسط روح القدس که به ما بخشیده در دلهای ما ریخته شده است. این محبت در دلهای ما ریخته شده است. محبت یک اکسیون هست، یک کار عملی هست. محبت تو نمیتونی توی خونه بشینی بگی من بچه‌هامو دوست دارم، زنمو دوست دارم، ولی نمیرم سر کار، فقط دوست دارم. محبت نیازمند اکتیف شدنه، محبت نیازمند عمل کردنه. محبت خدا میگه در دلهای ما ریخته شده است، مثل یارانه‌ای که الان دولت ایران به حساب مردم ریخته و میگه اجازه ندارید دست بزنید تا وقتی که ما بگیم. نیست که خدا هم محبت رو بریزه توی دلهای ما بگه نه فعلا اجازه ندارید دست بزنید هر وقت گفتم. نه، ریخته شده و این باید به حرکت در بیاد، به اکسیون بیفته. و یک مانع داره که اون موانع رو وقتی صحبت‌های نازی تموم بشه فکر می‌کنم برای همه ما روشن خواهد شد. و این محبت یک محبتیه که توی ارمیا 31 باب 3 میگه، باب 31 آیه 3 میگه با محبت ازلی تو را دوست داشتم و از این جهت تو را به رحمت جذب نمودم. یعنی از اون ابتدا این محبت یک محبت عادی نیست، یک محبتی نیست که من میتونم بگم که من نازی رو از سال 2015 دوست دارم چون از 2015 دیدمش. از اون موقع این محبت من نسبت به نازی شکل گرفته، قبلش که نازی نبودی که من نازی رو دوست داشته باشم. اما محبت خدا نسبت به من و تو که اینطور نیست. محبت من و خدا نسبت به من و تو از پیش از پیدایش ما بوده. اگال که تو الان تو چه وضعیتی هستی، شاید اون محبت رو احساس نمی کنی، اما اعتماد کن، بذار داستان نازی رو بشنوی و ببینی که از روز اول این محبت واقعا ازلی و ابدی بوده. و عیسی میگه که در یوحنا 5 9 و 11 همان گونه که پدر مرا دوست داشته است من نیز شما را دوست داشتم، در محبت من بمانید. این سخنان را به شما گفتم تا شادی من در شما باشد و شادی شما کامل شود. ما میبایستی که در محبت خدا بمانیم، یعنی اجازه بدیم که محبت خدا اول ما رو پر کنه. در جلسه قبلی که من در خدمتتون بودم گفتم توی کتاب امثال میگه شخص نیکو از چیزهایی که از درون اوست سیر میشه. نه، در درون ما که چیزی نیست. ما میبایست اول اجازه بدیم که محبت خدا ما رو پر بکنه و بعد از اون بتونیم محبت بکنیم و مستعد محبت کردن بشیم. اگر تلاش بکنیم با توان خودمون هیچ شانسی نداریم. یک زمانی خواهد اومد که خسته خواهیم شد. من با کمال افتخار میخوام که الان نازی عزیزم رو دعوت کنم که بیاد جلو و برای ما صحبت کنه.
منم سلام عرض میکنم به تک تکتون، شکر برای وجود تک تکتون. خیلی خوشحالم که امروز ما رو دعوت کردیم به کلیسای خداوند، افتخار داریم واقعا. من و همسرم خیلی دوست داریم کلیساتون رو، خدا برکت بده. یا من میخوام امروز از سه تا چیز شهادت بدم، پردیک نمی کنم، فقط یه شهادتیه که منو بنا کرده و خواهر برادرام که دارن لایو میبینن، همینطور دخترم که 4 روز ایمان آورده اون میبینه. این برای تو بود عزیزم، بعد شهادت ایمان من دخترم ایمان آورد. من میخوام امروز سه تا چیز رو اعلام کنم: بخشش، تقدیم کردن و محبت کردن. اینا رو خدا برای من هدیه داده. برمیگردیم یه ذره به عقب ببینیم چطور شد خدا برای من اینا رو داد. به هممون داده، برای اینکه فرزند خداوند هستیم. تو پرستشا خوندیم که دیگه ما زندگی نمی کنیم، مسیح در ما زندگی می کنه. شکر برای اینکه خدا رو داریم، عیسی رو داریم، روح القدس رو داریم. برمیگردیم به گذشته. نازی که 30 سال یا 32 سال داشت، خیلی زندگی خرابی داشت، ولی اون نازی مرد. من الان در مورد اون نازی که میخوام صحبت کنم و شهادت گذشتش رو بگم، اون زنده نیست. یک نازی اینجا صحبت میکنه که 11 سالشه. تمام خوشبختی مال اون نازی 11 سال است. من وقتی به دنیا، من یه عمه دارم، اون زمان عمه ازدواج میکنه، فرزند خدا بهش میده. از اونجایی که عمم یکم مریض بود یا چی بود، من الان چون بخشیدم میگم خوبه. عمه اون بچه رو در عرض 40 روزه بود یه دونه میزنه، صبح پا میشه میگه مرده. بعد دیگه این خدا به این بچه نمیده، 6 تا ازدواج میکنه، 7 میشه بابایی که ناتنی من شد. به بابای من میگه خانومت حامله است. از اینجایی که این آقا منو طلاق نده، زایمان کنه بده برای من. بابای منم با کمال میل میفروشه برای اونور. خدا شکر. بعد من 3 روزه بودم تو گنداغ، مادر من یه گنداغی رو میپیچه میده به خونه عمه. من میرم خونه عمه اسیری، ولی خداوند از رحم مادر منو خریده بود. من اسیر نشدم، خدا انتخاب کرده بود برای جلالش. بعد از اونجایی که بچه 3 روزه شیر میخواد، من شیرهای دیگر رو ظاهراً نمیخوردم، خواهران بعداً تعریف کردن، و مادر سینه ها پر شیر، دیوار به دیوار. من شب تا صبح گریه میکنم، مادر شیراشو میکشه به دیوار. بعد از گسته منم تو 30 سالگی مرد مادرم، خیلی جوان رفت. بعد این عمه منو بزرگ میکنه. من نمیدونم، به سنی رسیدم که شرایط زندگی رو فهمیدم و دیدم یه عمه خدا برای من انتخاب کرده جای مادر، که همه جامو بسوزونه، شکنجه های بزرگ خیلی، یعنی با وایسم اینجا نمیتونیم، یعنی وقت کلیسا رو خیلی میگیرم. عمه در حدی که خیلی ها میگفتن ساواک ها از این بارم تر بود، در این حد رحم تو دلش نبود. بعد به اونجا که رسیدم 12 ساله شدم، دیدم اینا با همسرش صحبت میکنه که این دختر ارثخور ما میشه، اینو ما باید بدیم به فامیلمون، این خونه 50 متری بمونه به فامیلمون. منم هیچی نمیدونم و منو بردن شناسنامه و 2 سال اضافه کردن، شدم 14 ساله که آگدا اومدن عقد ما رو خوندن. گفتم خب خدا شکر از این شکنجه خونه میرم بیرون، از یه زندان به یه زندان دیگه. یک مردی که اصلا دوستش نداشتم و تفاوت فرهنگ همه چی. رفتیم خونه این، به خودمون اومدیم، دیدیم 2 بچه داریم. 16 سالم بود، 2 بچه رو داشتم. و رسیدیم جایی که همسرم گفت که خدا شکر که این بچه ها رو داریم. 8 ساله دختره رو میدیم شوهر، 11 ساله پسره رو میدیم که سیگار بفروشه نوناور خونه. وای خدا، اینو دیگه نمیشه، این دیگه از شکم من اومده بیرون، نمیتونم اینا رو بکنم. خداوند برای من قوت داد، رفتم آرایشگری رو یاد گرفتم با هیچ پول کم، اینقدر یک پول خیلی کم تونستم با خودم رو بکشم بالا، بچه‌هامو بزرگ کنم
ولی تو این شرایط ها اونقدر خشم از من زیاد میشد، برای عمه، برای همسر، برای پدر اصلیم، برای خواهرام. چرا اونا تو خونه پدرن؟ چرا من اینجوری؟ نمیدونم، تو راه این بودم که این عمه رو چجوری یکی بدم بکشه. تازه پول دارم شده بودم، از یه طریقی دوست داشتم اینو بکشه یکی، یا اینکه خودم رو بکشم. چرا اصلا من بمونم؟ چرا اصلا بچه های من مادر داشته باشم؟ من خودم نداشتم هیچ وقت، چرا اونا باید مادر داشته باشه؟ دو بار خودکشی کردم، ولی خدا لازمش داشت، منو میخواست، برای اینکه تو رحم مادرم انتخاب کرده بود شرایط. ولی من یه سنی به بعد شروع کردم برای خودم دعا کردم، خدایا از این مرد منو جدا کن، دیگه زندگیم خیلی تباه داره میشه، جوونیم هدر میشه، بچه‌ام عاطفه نمیبینه، نمیتونم مهر مادری رو به بچه‌ام بدم. واقعا اون خدایی که منو انتخاب کرده بود، خدای الانم، واقعا صدامو شنید. همسرم یه روز اومد گفت یه پولی بده در مقابل این دوتا بچه، طلاقت میدم. خداوند شروع کرده نیکویشو در زندگی من، از سرزمین تبریز منو برد به تهران. طلاقو گرفتم. از اونجا که تو ترکا نباید زن طلاق میگیره پیش فامیلا باشه، خیلی اذیت میکنن، گفتم از این اذیت رو دیگه جا ندارم، رفتم تهران. بعد اونجا کار، زندگی، خونه، دوباره بچه هام بزرگ شد، تازه یه کم تونستم محبت رو به بچه هام بدم، فکرم آزاد شد. بعد ولی این عمه رو دیگه 6 ماه اصلا خبر ندادم کجا هم، بچه هام رو نشونش نمیدادم، گفتم این تا آخر عمرم نباید پسر منو ببینه، اینقدر منو اذیت کرده، منم از این راه اینو اذیت. یه دختر خیلی خشن و بد و هرچی که فکر کنیم بودم، یعنی خدایی که امروز منو به دختری قبول کرده دیگه خیلی خدای خوبیه. رفتم تهران، 2-3 سال همه چی اوکی بود. سال 88 شد، محل کارم تو ونک بود، این جنگ ریاست ها شد و اینا، دیدم آقا من خیلی مسلمونم بودم، خیلی مسجد میرفتم، دعای تو ندبه و چی چی اینا سر جاش بود. اما تنها چیزی که برام یاد داده بود کلاس های قرآن بود. بعد دیدم خیلی بی‌عدالتیه، همه رو جلو چشم من دارن میکشن، بعد میرن نماز میخونن، ندا رو جلو چشم من کشتن. 2 سال خدا رو گذاشتم کنار، کلن گفتم اصلا تو اینقدر بی عدالتی، نه به من رحم کردی نه به دیگران، از بی خدا باشم ببینم چجوریه. 2 سال بی خدا، این دیگه بدتر شد، این دیگه از اون عمه هم بدتر شد، حداقل یه هدف داشتی. بی هدف زندگی میکردم. یه روز تو آرایشگاه یک خانمی رو گفتم، من یه گروهی رو آشنا شدم تو آرایشگاه، یه خانم بود، تو موزیسیانا بودن، فیلم بردارا و میزدن میرقصیدن، گروه شادی بود. رفتم جمع اونا، دیدم شادی چقدر قشنگه، و تو این جمع یه خانم بود، گفتم من اونقدر با این دوست شدم، گفتم اونقدر دوست دارم یه بار یه کلیسایی برم فقط ببینم چه جوری میشه، چه خبره. گفت من تو رو میبرم. این منو برد کلیسای جماعت ربانی. از اون روز زندگی من، نازی داره تولد پیدا میکنه، به دنیا میاد. یه کلیسای 2 طبقه اینجاست، اینجوریه جماعت ربانی. ما با هم رفتیم اون بالا. باور کنید هیچ وقت اون لذتی که اون لحظه من کشیدم، پوری روحو کشیدم، هیچی نمیدونستم از مسیح، فقط تو قرآن اسم عیسی رو شنیده بودم و خونده بودم، پوری روح و عشقی که از چشام می اومد، پرستش هایی که، شادی هایی که تو کلیسا بود، این همه من زندگی کردم، این شادی رو ندیدم. ما همیشه باید گریه می کردیم. بعد پاستور کلیسا مثل برادرم آلبرت شیک با یه کتاب مقدس اومد اینجا، اول چشمش رو دوخت اون بالا، گفت اونی که امروز اومدی هیچ وقت حس پدر رو نکشیدی، پدر تو میگه خوش اومدی و خدا رو خدا نداری. واو، امروز من اولین بار اومدم، پاستور از کجا میدونه؟ و کلمه پدر رو اولین بار از دهن این شنیدم.
خوش آمدگو رو اینجوری شروع کرد. و اونجا من فهمیدم که تو کلیسا خدا پدره. به به چقدر قشنگ، اون خدای جلاد رو میتونیم امروز پدر حس کنیم. از اونجا شروع شد این روح در من داره کار میکنه، اشکام میریزه و این پدر روح و این پاستور شروع کرد پسر گم شده رو توضیح داد. دونه به دونش رو اون روز من حفظ کردم، با اینکه اصلا رنگ بیبل رو هیچ وقت ندیده بودم. توضیح داد، گفت تو گم شده بودی، رفته بودی، ولی پدرت امروز برای تو یه گوسفند پروار باز کرده و آغوشش رو باز کرده، میگه خوش اومدی. واو، امروز من اومدم با اون همه خطاهام، این بغلش رو برای من باز کرده، خوش آمدم. میگه عجب خدایی داره این مسیحی. نمیتونستم اون روز آدم ایمان بیاره، چیکار، هیچی نفهمه. فقط از معجزه‌ها خیلی گفتین و قرآن هم خونده بودم، عیسی معجزه کرده بود. رفتم بهر معجزه عیسی، گفتم عیسی جون من پا میشم از این کلیسا با این حال خوب میرم، و پدر جون امروز که من پدردار شدم بازم با این حال خوب میرم. دو تا چیز میخواستم. دقیقا اون روزا بود که کارم رو از دست داده بودم و یه دوستم رو گم کرده بودم، خبر ازش نداشتم. بودم این همه از معجزه ها خونده بودم و شنیدم، اگر قادری برای منم معجزه کن. دقیقا این دوستم هم که الان میبینه بعد این شهادت، دو روز دیگه برای اونم این معجزه رو انجام داد. این دوستم و این کارم رو دو روزه برای من درست کن. منم تو رو دیگه الان همه چی اوکی، سفره برای من باز شده، منم زانو بزنم، خدای من باش. باور کنید، باور کنید، اینو تو را خیلی آروم اومدم که آیا بتونه بده آیا نتونه بده، نمیشناسم که اینقدر قدرت داره. رسیدم خونه، پسرم گفت مامان تلفن زنگ زده بود. زنگ زدم خانمه، گفت ما برای همه کار یه آراشتر تمام وقت میخوایم. اوه، این راحت بود. اون یکی رو دیگه نمیتونه، دو هفته از خبر ندارم. زنگ زدم، پسرش تو زندان سیاسی بود، جواب داد گفت خاله مامانم زنده است، مریض، دعا کن براش. اوه هللویا، این چه خدایی بود. این همه 30 سال همه چی خواستم برعکس داد، ولی این فقط یه مهمون. من رفتم ببینم کنجکاوانه چه خبره. خب تو اتاقم ایمان رو آوردم، صبح رفتم برای قرارداد کاریم، به خانم گفتم من کارمندت میشم ولی 4 من یک شنبه میرم کلیسا. گفت مسیحی؟ گفتم نه، اونجا یه حال خوبی آدم پیدا. گفت ما رو هم ببر هر هفته. اون تموم شد. حالا عید نوروز 6 ماه من یواشکی، قدغن بود مسلمون زاده بره کلیسای جماعت ربانی، پلیس تعقیبش میکرد. یواشکی میرفتم، با خودم هم چندین نفر میبردم، نمیدونستم افانگلیوم هم میکردم. بعد عید نوروز شد، بچه ها من میخواستم برم سفر ترکیه، ولی پول نقد واقعا نداشتیم، نمیدونم چرا. دخترم گفت النگوامونو بفروشیم مامان بریم ترکیه. فروختیم رفتیم. یه 7-8 روزی خیلی خوش گذشت. آخرین روز بود من دیدم تو آکسارای دو تا فرشته که تجهیز شده بود با روح خدا، بدو بدو اومد دست گذاشت روی من. این کتاب مقدس با این آدرس کلیسا برای شما هدیه است. چجوری میتونه اینا برای من هدیه بدم؟ اصلا فکر میکردم تو خواب باید بیبل رو ببینم، تو کلیسا هیچی ندیده بودم. که اینو داد، گفتم ترکیه میشه آدم مسیحی بشه؟ گفت آره. باور کنید این عشق خدا تو اون 6 ماه اونقدر منو قوی کرده بود، اونقدر منو رشد داده بود، با عشق خودش حالمو خوب کرده بود. دوست داشتم دیگه همه چیمو بدم اون حاله رو داشته باشم. دخترم پسرم دیگه دانشجو شده بودن، یه خونه هم داشتیم تهران، بردم اونو گذاشتم. 2 هفته نشده برگشتم ترکیه دوباره. رفتم کلیسا، گفتم من اومدم مسیحی بشم، با کمال میل خدا برکت بده ایلامو. برای من خیلی زحمت کشیدم، مسیحی شدم، درس دادن، امتحانامو دادم، زمان دعای توبم شد. پاستور کلیسا اومد برای من گفت که الان میخوایم برای تو فرزند پدر بشی رسمی دیگه. واو، چه حال خوبی بود، خیلی قشنگ بود.
دستشو گذاشت سرم، گفت که آیا حاضری همه چی رو که برای دعای توبه میگن گفت، و وسطش گفت آیا حاضری همه رو ببخشی؟ من که دیگه واقعا تو این 6 ماه اونقدر حالم خوب بود، همه رو بخشیده بودم، محبت‌های رسمی برای اولادام، خیلی حالم خوب بود. گفتم تو دلم، گفت تو دلت بگو، به منم نیاز نیست بگو. تو دلم گفتم خب همه رو میبخشم ولی عمه رو دیگه نه، این داستانش باید با هم بریم پیش خدا، اونجا اون بالا خدا خیلی باید اونو جزا بده. تو دلم نبخشیدم عمه رو. رسیدیم یه جایی که گفت آیا حاضری همه چی تو تقدیم کنی؟ و واقعا پسرم رو خیلی دوست داشتم. نمیدونم چرا تو دلم گفتم تقدیم، فکر کردم تقدیم کردن یه چیزی رو از دست میدی. گفتم آره تقدیم میکنم، ولی ته اینجا پسرم رو نگه داشتم، باور کنید. بعد دعای توبه رو خوند، خیلی خوب بود، جشن، پاکوبی. ولی من یواش یواش دارم روش میکنم تو کلیسا، پاستورای عزیز میاد برای همه دعا میکنن، همه میفته، همه یه حال دیگه دارن، اصلا روح القدس با اونا یه جوری دیگه تا میکرد. رفتم گفتم پاستور عزیزم این چه وضعشه، من تمام دنیامو گذاشتم اومدم این حالو بیشتر بشه، در من بیشتر نمیشه، من در حد یه نینی کوچولو ایمان دارم. منو کشید اون ته، گفت بیا ببینم ته دلت کسی رو نبخشیدی؟ گفتم آره عممو نبخشیدم، خیلی اذیتم کرد. گفت بیا امروز اعتماد کن به این صلیب خدا، بذار اونجا برو. و اونجا خداوند واقعا قدرتش رو داد، اینو بخشیدم بچه‌ها. بعد بخشش اگر حساب کنیم چقدر روح خدا در من ساکن شد، و من 3 ساعت افتادم اونجا، نفهمیدم کی پا شدم، که هیچکی نبود، یه فقط پاستور کلیسا بود و من. و این اینجا تموم نمیشه، فقط با بخشش همه چی تموم نمیشه. بخشیدن و بخشیدیم، برکتاشو گرفتیم با روح القدس، عشق بازی. فقط میگم خدایا این عشقو از من نگیر، خدا عشق جاشو داده، حالا اومدیم این تقدیم کردنه. یه 6 ماه دعا توبه خونده شده، پسره میگه ماما من یه جوری شدم، مریض شدم، روده هام چی این روده کشید به 6 سال، دکترها گفت دیگه تو باید بمیری، یعنی گفتن عمل کنیم خون نداری، جون نداری، حتی ما نیستیم بالا سرش باشیم، باید زمان بگذره بمیری. و من و کاوه کلیسا خانگی همیشه داشتیم چهارشنبه ها. یه روز امین اومد آخرین بار ترکیه از خواهرش خداحافظی کنه بره که بمیره، برای مادر خیلی سخت بود نه، و منم برای 60 تا بچهای روحانیم غذا درست کرده بودم. دیگه شیما عکس فرستاد، گفت مامان این داره جون میده، من بلد نیستم چیکار کنم. 2 تا بودن تو اتاق هتل. یادم افتاد من اینو تقدیم نکردم به خدا. واقعا اون روز با کاوه زانو زدیم، شاید اینو به کاوه روم نشد بگم، ولی خودم گفتم خدایا اون روز من اینجا امینو نگه داشتم، نتونستم. امروز با دستای پربرکت تو اینو تقدیم میکنم، واقعا مال تو، اگه قرار بیاد پیش تو بیاد. باور کنید این تقدیم کردم بعد 2 سال پیش بود یا 3 سال پیش بود. اگر بدونید چقدر برای من دوباره برکت آورد. صبح اولین عکسی که اومد، بچه‌ای که 7 روز آبم لبش نداشت، دیدم سوپ داره میخوره. واه من دیشب فقط اینو تقدیم کردم. بچه ها تقدیم کردن خیلی خوب بود. بعد تقدیم امین خوب شد، یه دکتری پیدا شد، گفت اصلا چی گفته تو باید بمیری؟ من روده های تو رو در میارم، تو باید طولانی بمونین. الان چند روز پیش که کاوه اینجا بود، من رفته بودم یه پسر 80 کیلو رو بغل کردم. این نتیجه تقدیم بود، شکر برای این خداوند. جلال بر نام تو ای خداوند. وقتی تقدیم میکنیم تو همه چی رو از نو میسازی. و میرسیم به محبت. تو کلیسا که من خیلی نو ایمان بودم، همه میومدم میگفتن تو خیلی خیلی مادر میشی. میگفتم عجب دنیایی، آخه من شوهر ندارم، چه جوری میتونم مادرای فرزندایی داشته باشم؟ بعدها خداوند نیکوس کاوه رو برای من داد، ولی من نتونستم و نخواستیم از کاوه بچه داشته باشیم، و این عطیه رو خداوند برای من داد
که فرزندات تو ترکیه برای من داد. خیلی فرزندات با هم، با این فرزندات اونقدر حالم خوب بود. وقتی می اومدیم ترکیه گفتم خدای من از اینا جدا میشم، از ترکیه به آلمان چی میشه؟ و اومدم اینجا، خدا واقعا برکت های زیاد و اون عشق محبت مادری رو برام داد. تونستم هم به بچه هم دوباره اون کارا رو بکنم و فرزندای زیادی داشته باشم. و کاوه ارمنستان بودم، اوج خوشحالی. گفت نازی ما باید خیلی کارا داشته باشیم، باید یه جاهایی بریم. گفتم کاوه الان وقتش نیست، ولی نگو وقتش بود. دو روز بود کنفرانس بودم، اونقدر فرزندایی بود که من باید بغلشون میکردم. آخر حرفم این بود، اون گذشته، نازیه گذشته مرده، من الان 11 سال خداوند بعد این سه تا بخشش و تقدیم و محبت اونقدر برام فیض و برکت و روحانی و مالی و جسمی داده، اونقدر کلیساهای خوب برای من داده. اگه اینا رو بگم که دیگه باید کتابا بنویسیم. در اینجا میخوام من تمام کنم و کجاش موند؟ آها، میخوام بگم نبوتارم واقعا با کوچیک نشماریم، با روح خدا وقتی حرف میزنه دنبالش بریم. اونقدر این دو روز این بچه ها کرونا شده بود بغل نشده بود دیگه، خدا شکر دو روز کلی بغل کردم، حس کردم. و امروز میخوایم برای خواهر برادران بعد این جلسه دعا کنیم. اگر اون تهشون یه چیزی رو میخوان تقدیم کنن یا یه چیزی اذیتشون میده که باید نمیدونم ببخشن، یا اینکه چیزی که محبتی که به دیگران نمیتونن بدن، واقعا خداوند این لطف رو برای ما در مسیحیت کرده که دستگذاری کنیم، با همدیگه دوباره بنا بشیم، محبت کنیم، تقدیم کنیم و ببخشیم. جلال بر نام خداوند که اینقدر نیکوه. آمین آمین. ببینید این مثال ها رو من خواستم بزنم که بگم محبت آموختنی نیست. ما باید پارت خودمون رو انجام بدیم، تصمیم بگیریم و اجازه بدیم که خداوند یه کارهایی رو انجام بده. ببینید من با نازی 7 سال زندگی میکنم. این که میگه بخشیدن به زبون نیست، پدرش، پدر واقعیش توی بیمارستان بود چند سال، 3 سال پیش، و داشت میمرد. یعنی نمیمرد، حالش اینقدر بد بود، ولی یعنی یه بار شده بود برای خودش و خانوادش توی بیمارستان، حال بد و نمیمرد و زجر میکشید. و پسر نازی پیام داد که مامان بابات حالش خیلی بده، اینجوری نمیمیره. و یک روز من دیدم که نازی دستاش رو برده بالا و میگه پدر من که این رو بخشیدم، ولی اگر تو میخوای که دوباره من این رو ببخشم، اعلام میکنم که بخشیدم. و ظرف چند ساعت پسرش تماس گرفت و گفت که پدرت مرد. و بخشش رو، محبت رو به حرکت در آورد، انجام داد. به پسرش گفت توی تهران خونه رو بفروش و برگرد برو پیش این عمه و شوهر عمه، چون اونا الان از دست و پا افتادن و کمک میخوان. محبت یک تصمیم هست. تو تصمیم میگیری در طرد شدگی هات بمونی، تصمیم میگیری در تلخ کامی هات بمونی، تصمیم میگیری در گذشتت بمونی. بعضی از ما دوست داریم که خودمون رو قربانی جلوه بدیم، اصلا خدازاری بکنیم، یعنی هی بگیم من قربانی شدم، به من اینجوری شد، تو این حس بمونیم، ترحم خودمون رو نسبت به خودمون جلب کنیم. یا میخوای که آزاد بشی و بگی که نه، من میخوام یک تصمیم دیگه بگیرم، من میخوام اعتماد بکنم به اون خدایی که من رو با محبت اینطور پر میکنه. نازی هیچ وقت شاید اندازه من کتاب نخوند، الهیات تحصیل نکرد، ولی میلیون ها برابر بیشتر از من محبت رو تحصیل کرد، تجربه کرد، عمل کرد، که من هرگز یک میلیونیوم اون رو نتونستم، چون من تلاش میکردم با کار خودم. و قبل از اینکه بریم به قسمتی که عملی با هم
کاری رو انجام بدیم، میخوام چند تا تیپ رو هم بگم که شاید بپرسی و بگی که چطور میشه محبت بکنم. من که هیچ محبت خودم ندیدم، من که اصلا امکانش نیست، الان چجوری محبت کنم؟ زبان بلد نیستم، من نمیدونم چه کار میتونم. ببین چند تا راه ساده هست که میتونیم انجام بدیم. زمانی که کرونا شد، خب من خیلی آدم اکتیوی هستم، توی کلیسای خودمونم خیلی دینستای مختلف انجام میدم و همه اینا خوابید، چون ما گوتستینس نداشتیم و من موندم توی خونه، بیرونم که نمیتونستم برم و گفتم خداوند تو چه کار میخوایی که من برای تو بکنم؟ و آدمی بودم که زیاد دعا نمیکردم و توی اون زمان خداوند به من نشون داد که دعا کن برای گمایند لایتونگ، برای و اون زمان خودم توی گمایند لایتونگ هم نبودم، دعا کن برای گمایند. و من شروع کردم و کلیسای ما الان 20 نفر هستیم در گمایند لایتونگ، یه لیست بلند بالا، یعنی من باید صبح ساعت 7 شروع کنم تا 7 طول میکشه. ولی خب یک تیپ خوب هست، شما برای شبانانتون، برای رهبرانتون محبت این نیست که حتما تو یه کاری برای کسی انجام بدی که خودش ببینه و بعد ازت تشکر بکنه. اما تو ببین، کشیش آلبرت، کشیش نسرین زندگیشون رو گذاشتن برای این کلیسا، رابطه زناشوییشون رو گذاشتن. شاید اگر این کلیسا نبود خیلی از وقتاشون میتونستن بیشتر استفاده کنن. شاید خیلی اختلافا که در رابطه زناشوییشون پیش میاد مثل خیلی از شبانان به خاطر اینکه کلیسا دارن. اما من و تو به عنوان اعضای کلیسا محبت رو میتونیم اینطوری پرکتیش کنیم که شروع کنیم دعا کنیم برای شبانان. و باور کنید از روزی که من شروع کردم برای گمایند لایتون دعا کردن، مثلا در مورد پاستور یوگن، پاستورمون، خداوند همینجوری روح القدس به من گفت برای همسرش برای بارداری دعا کن. و من اصلا هیچ چیزی نمیدونستم و فقط دعا میکردم خدای لیلی شوانگا شافت، نمیدونم چی، فقط تو برکت بدین. و بعد وقتی که بچه اینا به دنیا اومد، یوناس اومد و گفت که چطور اینها مشکل داشتن و همسرش باردار نمیشه، یعنی دو سه بار باردار شده و بچه میافتاده و بعد گفته بودن دیگه نمیشه. و بعد وقتی هم که باردار میشه، دوران بارداری خیلی سختی رو پشت سر میذاره که دکترها میگن احتمال افتادن بچه هست. و گفتم خدای تو چطور من رو ملزم می‌کردی که هر روز دعا بکنم؟ و مهم نیست که یوناس بفهمه یا نفهمه، محبت رو، همدیگر رو، تیم‌های خدمتی رو دعا کنیم. حتی من الان پرکتیکوم می‌گذرونم توی اردنونگزام، توی اداره دولتی آلمان که می‌دونیم مثلا اجازه نداری تو از خدا و از این جور چیزها حرف بزنی. ولی من وقتی که رفتم گفتم من تصمیم دارم که یک اونترشیت اینجا انجام بدم، نه من، یعنی خدا به واسطه من. و من سال‌هاست همیشه دولت آلمان رو برکت میدم، صبح دعا می‌کنم، رگیگونگ برلین رو دعا میکنم. و گفتم و نمیدونم، از روزی هم که کار کردم توی آلمان همش سابکارام پلیتیکا بودن و الانم توی اردنونگزام تام. و گفتم شاید خدای تو میخوای از من برای این استفاده کنی که دعا کنم برای اینها و دعا میکنم برای بورگامایستر. و وقتی که رفتم یه گروهی بودن که تو اتاقاشون کار میکردن، با هم حرف نمیزدن. من دونه دونه صبح میرم دیر راهروی بزرگ، در این اتاق باز بکنم، با اینم سلام، چطوری، خوبی؟ چون ببین مثلا توی ایرانی ها ما مثلا اگه میپرسیم چطوری، حالت خوبه، دایی چطوری، اصلا دوست نداری که حالا بشنوی جوابش، فقط همینجوری میگی. ولی آلمانیا وقتی میگه وی گیتریستیا، یعنی واقعا دوست داره بدونه تو چطوری. و من وام ایستادم صبح به صبح میگفتم چطوری، حالت چطوره، و اون وام ایستاد با من حرف زد هر روز با من. و این کم کم محبت ایجاد کرد. مثلا میگفتم ای چقدر امروز لباس شیکی پوشیدی، تعریف کنیم از هم دیگه. این محبت میشه. توی لیدل میره خرید میکنی، کاسقین رو میبینی، یه عینک داره که اونم ببینه که اون دیده میشه، انسان چه عینک قشنگی داری. حالا ما از یه فرنگی میایم که میگه اگه به خانوما بخندی میزنه زیر گوشت، میگه میخوای شماره تلفن بدی، ولی اینجا که اون چیزا نیست. یعنی اجازه بدیم که خدا از این طریق واقعا تفاوت رو ایجاد کنه. من و تو امروز میبایستی که این محبت خداوند رو بدیم. و واقعا نازی یک مثال خوب هست برای کسی که ببین محبتی رو توی زندگیش ندید. امروز برادر فرهاد گفت با آذری زبان هست، با نازی صحبت میکرد، مادرم باش بیا صحبت کن، آذری هم زبونی اینا. بعد نازی به همون زبان ترکی که صحبت میکردن گفت اوکی اول ننه رو ببینیم به ترکی. بعد فرهاد گفتش که نه مامان، ما میگیم مامان. خب آخه من مامان نداشتم که بگم مامان، نمیدونم که مامان میگن ننه میگن چی میگن. یعنی ببین یه همچین آدمی که محبت رو تجربه نکرده، تو هیچ مدرسه هم نخونه، فقط اجازه داده که خدا میگه خدا میریزه. و من امروز میخوام شما رو دعوت بکنم، واقعا اگر مثل من نتونسته بودی پدر مادرت رو ببخشی، الان تصمیم بگیری، الان بگی که خدایا میخوام اعتماد کنم، میخوام اعتماد کنم و از این تلخی جزش. اگه خودت رو نتونستی ببخشی، این تصمیم رو بگیری. نمیدونم گروه موزیک پرستش میتونه موزیک بزنه یا لایف از بتونیم یه هینترگروند یه موزیک داشته باشیم، خوب میشه که بریم در حضور خدا. و اگر
طرد شدگی داشتی. ببینید طرد شدگی خیلی بده، کسی نمیدونه. من با گوشهای خودم هم شنیدم توی بعضی وقتها که نازی با پسر دخترش هم مشکل داشت، حتی طرد شدگی رو از بعضن توی اختلافا حتی بهش میگفتن تو مامان خوبی نبودی، حتی از بچه خودت. یعنی این شخص هیچ نوع محبتی رو ندید، ولی در یک لحظه چیزی که خدا هم به من نشون داد، این مس ریخت. و تو این روزهای گذشته ما توی یک جایی بودیم، یک سمیناری بود که برادران عزیزی بودن که بی‌نظیر بود کاری که برادر آلبرت و تیم ایلام اونجا انجام داده بودن، که در طول هفته چطور بچه‌ها رو آماده کرده بودن و دیروز بعد از ظهر حضور روح القدس چنان ریخت و این بچه‌ها چطور آزاد شدن و بخشش و شهادت‌هایی که صبح امروز جمع می‌شد از بخشش. باور کنید که من در تمام طول مدتی که اینا شهادت می‌دادن فقط باعث گریه می‌کردم که چطور اینها اشک می‌ریختن، که چطور اینها آزاد شدن برای این تصمیمی که گرفتن. چون امروز خداوند به تو احتیاج داره. اگر همسرت رو طلاق گرفتی نمیتونی ببخشی، اگر الان با همسرت توی یک خونه هستی ولی با هم حرف نمیزنید، اگر هر وضعیتی هست، این دعوت خداوند امروز هست. امروز خداوند میخواد که این محبتش رو بریزه، واقعا میخواد که شما رو پر کنه. و من ایمان دارم که از طریق شما دیگران رو برکت بده. و خوب میشه اگر که بیاید جلو، برای اینکه همه با هم. از من چیزی نمیتونید دریافت کنید، یعنی من چیزی ندارم که به شما بدم. این چیزی هست که خداوند روح القدس میخواد در قلب های شما انجام بده. قلب شکسته تو رو خداوند میخواد ترمیم بکنه، تا تو مثل یک رایحه خوشبو وقتی وارد جامعه میشی، مردم اون بوی کلام خدا میگه تو نور خدا هستی، نور جهان هستی. نور یعنی این محبتی که محبت پیرامون تو رو تحت تاثیر قرار میده. و میدونید از بس که من رفتم توی ندارمون با همه حرف زدم و با رئیس و بعد دیدم اومده غذا، مثلا بعضی وقتا نمیاره قهوه، نمیاره براش درست کردم خوردم دیگه غذا شد همه با هم. و تا روز دیدم اسم منو گوگل کردم، فهمیدن که من مثلا مسیحی هستم و اینا، گفتم این ویدیوهات دیدیم و اینا، به شروع کردیم از خداوند گفتم رفتم خدایا. چیزی بود که تمام هدف من در یک اداره دولتی آلمان هم نام تو برده میشه و رئیس میاد میشینه و میگه که چی کار میکنی. و بهش گفتم به من وقت اجازه میدی که جمعه زودتر برم، میخوام برم سمینار هست. گفت آره بعد بیا برام بگو چی کار کردی، چی شد. و آدم های دوروبرمون رو ببینیم، همدیگر رو بنا کنیم، تشویق کنیم. یه وقتهایی یه چیزایی هست از فرهنگمون میاد. یه بار من توی کلیسامون به یه عزیزی گفتم، زبانش تقریبا خوب بود، گفتم بیا موعظه رو ترجمه کن. اومد ترجمه کرد. وقتی که مثل شما جلسه تمام میشه، مشارکت کافی کوخن هست، رفتیم یهو یکی از پسرها اومد همینجوری، اینم خب یه خانمی بود، همینجوری اومد بهش گفت حالا فکر کرده خیلی آلمانیت خوب بود مثلا. اصلا این دیگه از اون روز رفت و دیگه اصلا ترجمه نکرد. من به اون برادرمون گفتم که زبان تو باید تشویق کنه، باید بنا کنه. درسته تو منظوری نداشتی، شوخی میخواستی بکنی، ولی تو چه خوب میشه که وقتی بهروز رو میبینی بگی بهروز چه کفشه های قشنگی داری، چه ساعت قشنگی داری، چه لباس قشنگی. بنا بکنیم هم دیگه. این میشه محبت ساده. حالا شاید لازم نباشه که همه ما 60 نفر رو بغل بکنیم که بگیم. پس خوب میشه که یکی دو دقیقه رو فرصت بدیم، که اجازه بدیم مثل آرش که گفت خدا رو شکر برای این، واقعا یک گوهر هست، نگین انگشتری از آرش برای کلیسای فارسی زبان. و ممنون از شما کشیش نسیم بعد آلبرت که همچین شاگردانی رو تربیت میکنید. و آرش که گفت این اشتاب ها رو گرد و خاک کنید، یکی دو دقیقه به روح القدس فضا بدید ببینیم اون جراحت ها کجاست. ببین دو سه هفته پیش به من موضوع عموم رو گفت، سالها مثل یه زخم چرکی درون من بود و من گفتم خدای تو به من گفتی الان با نازی را بیفتیم بریم شهر به شهر، کلیسا به کلیسا، از بخشش بگیم. و اگه من قرار باشه که ناراحت باشم از عمو که هیچی، من از خادمای کلیسای خودمون که یه گروهی رو برداشتن بردن ناراحت بودم، هر جا صحبت میشد ازش شروع میکردم منفی حرف زدن. بعد گفتم آیا این واقعا در شأن و شایسته محبت خدا هست؟ خدای توبه میکنم. اوکی اونا هم فرزندای تو هم. اوکی بردن که بردن پیش یزید که نرفتن، که رفتن یه جای دیگه کلیسا زدن، با تو هم دیگه مهم نیست که با من. از خودم خجالت کشیدم، ولی اینا چیزایی بود که بود. پس همه ما بیایم یکی دو دقیقه سرهامون رو خم کنیم به روح القدس، اجازه بدیم که این پونکت ها رو به ما نشون بده و بعد
بیایم جلو. انگبوت اگر دوست دارید بیاید جلو، اگر دوست ندارید سر جاتون بمونید، ولی ما دوست داریم که شما رو برکت بدیم، دوست داریم که به سمت تو باز می کنم، تنها تو می توانی مرا کامل آزاد کنی، با نور گرم خود دل مرا روشن کن، با محبت پدرانه‌ات ترسایم را بردار. بیا ای سابیا، بیا ای سابیا، بیا ای رو نه
دیوارهایم را فرو ریز، با صدای درد خود مرا از قبر بیرون آر، زخمای نفس مرا با فروتنیت ببند. اجازه بدم جز از تو رو القدس به خدا، من این قلب رو برای تو باز میکنم که فقط محبت تو برو بره حرکت بنازه. میخوام با محبت تو محبت کنم خدا، من تسلیم تو هستم، تسلیم تو هستم، تسلیم تو هستم. بهش بگو رها کن، خداوند میگه که رها بشی. این چیزایی که در قلبمون نگه میداریم بعد از این مدت میبینی کپک میزنه، بو
من میگه که به دستای من بده. که بیاییم جلو خودم هم میدونست چه چیزایی در تو مخفیه. حالا کسی که میتونه تو رو درک کنه، نه انسان، بلکه هیچ انسانی میتونه. و روح القدس که میتونه تو رو درک کنه، عیسی مسیح. دردی نبود در این دنیا که او تجربه نکنه. خداوند شایسته اعتماد کردنه. هر چقدر این تلخی ها زیاد بوده، من میدونم که بخشش سخته. من میدونم که جدا شدن از تلخی ها سخته، اما بمونیم توی همین اتمسفر، بمونیم. و یه چیزی توی قلبم هست، نمیدونم، ولی خیلی فکر کردم که بگم یا نگم، ولی میگم. اعتماد میکنم به روح خدا. ببینید، ما اگر اشتباهی داشته باشیم یا اگر ایرادی رو اصلاح بکنیم، کوچیک نخواهیم شد. کلیسای شما یک کلیسای زنده هست، یک کلیسای الگو هست. و من به عنوان یک برادر کوچک میخوام ازتون خواهش بکنم، به خاطر اینکه این روح میدونید میخواد از این کلیسا امروز به بیرون بره، به هامبورگ بره. و ما اول الان از درون خودمون رو پالایش کردیم، حالا ما به عنوان کلیسا هم یک بدن هستیم. این بدن هم باید در اتحاد باشه، این بدن هم باید در بخشش باشه. و من میخوام بگم، اگر در دلت از کسی که توی این جمع هست، از شبانانت ناراحتی هست، اگر کینه ای هست، اگر به حق یا به ناحق ناراحت شدی، نه از شبانان، از خادمین، نه از خادمین، از دوستت که اینجا نشسته، چون ما میخوایم امروز بریم توی جامعه و این مس رو بدیم، و باید اول خودمون رو اصلاح بکنیم. خیلی خوب میشه اگر به عنوان قدم دوم و آخر، اگر واقعا از کسی دلخوری داریم، اگر از کسی ناراحتی داریم، بگیم ما میخواییم اعتماد کنیم به محبت عیسی که در قلبمه، و امروز همون قدم عملی رو ورداریم و بریم سمت اون خواهر یا سمت اون برادر و او رو در آغوش بگیریم. لازم نیست هیچ حرفی رو بزنی، لازم نیست هیچ چیزی رو بگی، فقط او رو در آغوش بگیر. اجازه بده که ما به عنوان یک بدن افرادی باشیم که در روح و راستی حرکت میکنیم، که بگیم امروز خدایا